ما انسان‌ها توی محله‌هامون زندگی می‌کنیم. محله به مجموعه‌ای از خونه گفته میشه که موجودات پیچیده‌ای توش زندگی می‌کنن. ما و نزدیکانمون. شهرها با وجود یکپارچگی که دارن، از محله‌های جور و جور رو با ویژگی‌های متفاوت ساخته شدن. و این محله‌ها یه جورایی هر کدوم هویت خودشونو دارن. اما کی شهرها رو درست می‌کنن؟ سیاستمدارا یا معمارا و شهرسازا؟ در واقع هیچ کدوم. محله‌ها رو هم ساکنینش میسازن و هم هیچ کس. امروز میخوام در مورد یه پدیده خیلی ساده و خیلی پیچیده حرف بزنم. پدیده‌ای که با وجود حضورش در همه جا کمتر در موردش صحبت شده. ولی بذاریم برای شروع یه چند تا مثال بزنم. توی سال 2000 یه دانشمند ژاپنی به نام توشیوکی ناکاگاکی اعلام کرد که تونسته به یه جور کپک یاد بده چطور برای پیدا کردن غذا تودرتوهای سخت رو حل کنه و به غذا برسه. این موجودی که میبینین کپک لجن هست. این کپک توی چرخه حیات بیشتر به خانواده قارچ‌ها نزدیکه تا ما انسان‌ها. بذارین یادآوری کنم که کپک‌ها چیزی به نام مغز ندارن. اونا اصلاً اندامی ندارن. کپک لجن یه تک سلولیه. یعنی کل بدنش یه دونه سلوله که با سلولای همشکل خودش ترکیب میشه و به این شکل میتونه حرکت کنه. ویدیویی که میبینین با سرعت خیلی بالا ضبط شده و نشون میده این کپک چطور با هوشمندی خاصی راهشو از میون یه تودرتوی پیچیده طی میکنه تا به غذای محبوبش که فرنی جو هست برسه. جالبه بدونین این کپک موقع حرکت توی این تودرتو همیشه بهترین و کوتاه‌ترین مسیر رو انتخاب میکنه. اونم بدون اینکه مغزی داشته باشه که بهش دستور بده. اما چطور ممکنه یه موجود به این سادگی که نوعی آمیب محسوب میشه اینقدر هوشمند باشه؟ بیایم برگردیم به محله هامون. یه شهر از مجموع محله ها تشکیل میشه. اما چه کسی تصمیم میگیره که توی یه شهر مثلا لزبیان ها و ترنسجندرها توی یه محل ساکن باشن؟ اقلیت های قومی توی یه محله دیگه و مغازه های لوازم آرایشی همه کنار هم و توی یه منطقه دیگه. یه دسته پرنده مهاجر رو در نظر بگیرین. این پرنده ها هم مثل کپک لجن رهبر ندارن و مهم نیست که کدومشون موقع پرواز دست جمعی جلوی گروه حرکت کنه. هر کدوم از این پرنده ها فقط از یه سری قانون ساده پیروی میکنن. اما چیزی که گروه شکل میده پیچیده و خارق العاده است و نمیشه این رفتار رو با بررسی رفتار هر کدوم از پرنده ها به صورت تکی مطالعه کرد. بچه مشترک همه اینا پدیده‌ای هست که بهش میگن برآمدگی یا ایمرجنس. بر اساس این پدیده عجیب جمع ویژگی‌هایی داره که اجزای اون جمع به صورت تکی ندارن. پدیده برآمده یه جور نظم سطح بالا هست که به خاطر وجود اجزای نسبتاً ساده به وجود میاد. تک‌سلولی‌های کپک لجن آگاهی ندارن، اما به طرز عجیبی وقتی کنار هم قرار میگیرن و تعدادشون زیاد میشه، هوشمند یا به اصطلاح برآمده میشن و میتونن کوتاه‌ترین مسیر رو برای گیر آوردن غذا پیدا کنن. شهر هم یه پدیده برآمده است. شهر چیزی داره که اجزای تشکیل دهندش یعنی خونه ها و افراد ساکنش ندارن. کلونی مورچه ها یه شهر تمام عیار یا بهتره بگم یه کشور بزرگه. توی بعضی از کلونی‌ها هزاران یا حتی میلیون‌ها مورچه زندگی میکنن. اگه به دقت به کلونی مورچه ها نگاه کنین میبینین که به شدت منظم و پیچیده هست. کلونی از مقدار دقیق غذایی که ذخیره کرده اطلاع داره، از مقدار غذایی که توی محیط اطراف وجود داره مطلعه و حتی میدونه چند تا کلونی دیگه در اطرافش وجود داره. در یه فاصله دقیق از کلونی قبرستون مورچه ها قرار داره که وقتی مورچه میمیره یه سری مورچه دیگه به صورت خودکار وظیفه کفن و دفنش رو به عهده میگیرن. یه مرکز دفن زباله وجود داره که در دورترین فاصله از کلونی و قبرستون قرار داره و یه سری مورچه به صورت خیلی هوشمندانه‌ای
شبانه روز به کار دفن زباله مشغولن. تمام این وظایف توی کلونی تعریف شده است، اما جالب اینه که بدونین زبان مورچه‌ها حد اکثر 10 تا 20 تا علامت بیشتر نداره. پس چطوری میتونن این کلونی به این بزرگی رو مدیریت کنن؟ دانشمندا تا مدت‌ها فکر می‌کردن این ملکه مورچه‌ها هست که مسئول تنظیم رفتارها و مدیریت مورچه‌های کارگره. اما خیلی زود مشخص شد که ملکه فقط و فقط یه وظیفه داره: تولید مثل. و ملکه مورچه‌ها فقط مورچه ماده به دنیا میاره. الان برامون مشخصه که برای یه مورچه مطلقاً امکان نداره که بتونه کلیت کلونیش رو ببینه و درک کنه. اصلاً شعورش رو نداره که بخواد همچین کاری بکنه. کلونی مورچه‌ها با اینکه چیزی نیست جز مجموعه مورچه‌هایی که تشکیلش میدن، اما یه پیچیدگی و نظم خیلی بالایی داره. اصطلاحاً میگن کلونی مورچه‌ها و رفتار کپک لجن یه پدیده برآمده هست. کلونی مورچه‌ها انقدر همه کارا رو دقیق و بهینه انجام میده که دانشمندا بر اساسش یه سری مدل کامپیوتری ساختن که با بررسی کلونی مورچه‌ها بتونه به بهترین و بهینه‌ترین جواب معادلات ریاضی برسه. ما قبلا در مورد این مسئله توی ویدیوی سلول‌های ناآگاه چطور هوشمند میشوند حرف زدیم، البته با زاویه دیگه‌ای. جالبه بدونین در مورد پدیده برآمدگی هم توی علوم طبیعی و هم توی علوم انسانی بحث‌های زیادی شده و یکی از معدود پدیده‌هایی است که میشه هم توی طبیعت مشاهدهش کرد و هم توی رفتار یه جماعت انسانی. همینطور قبلا توی ویدیوی بازی زندگی کانوی به یه پدیده برآمده پرداخته بودیم. این بازی یه بازی کامپیوتری قدیمی است که با استفاده از چند تا قانون ساده اجتماعات منظم و رفتارهای پیچیده‌ای رو از خودش نشون میده. اجتماعاتی که به هیچ عنوان نه از اجزای تشکیل دهندش و نه از قوانین ساده بازی بر نمیان، بلکه حاصل کنش و واکنش اجزا با محیطشون هستن. یه شهر هم چیزی بیشتر از مجموعه ساکنینش هست. شهر چیزی شبیه به یه موجود زنده است که میتونه خودش رو تطبیق بده و در زمانهایی تغییر بده. حافظه انسان محدوده، اما حافظه جمعی محدودیت کمتری داره. شهر مجموع ذهن ساکنینش است و میشه گفت خودش رو مدیریت و سازماندهی میکنه. ساخته شدن شهرهایی مثل فلورانس، استانبول و منهتن بیشتر نشونه رفتار جمعی انسانها بوده، نه شهرسازی باهوش. این شهرها از پایین به بالا ساخته شده. یعنی اعضای کوچیکشون رو ساختن و هیچ رهبر یا مدیری توی ساخت، توسعه و تغییرشون در طی قرنها دخالت نداشته. خب قبل از اینکه مسئله رو یکم بازتر کنم، بذارین یه جمع‌بندی بکنم. ما تا اینجا میدونیم که یه پدیده‌ای وجود داره به نام برآمدگی. اما نمیدونیم که چرا این پدیده وجود داره. همونطور که نمیدونیم چرا جاذبه وجود داره یا چرا آگاهی خودمون وجود داره. اما توی موارد زیادی میدونیم که برآمدگی چطوری کار میکنه. مثلا میدونیم که مورچه‌ها توی کلونی چطور با هم ارتباط برقرار میکنن، اما نمیدونیم دقیقاً چرا رفتار یه مورچه توی کلونی با رفتار یه مورچه تنها انقدر فرق داره. از اون جالبتر اینه که خود ما تونستیم از قواعد برآمدگی برای ساخت سیستم‌های هوشمند استفاده کنیم. نمیدونم سن چند نفرتون به سیم سیتی قد میده. توی این بازی کامپیوتری بازیکن یه شهر رو با استفاده از اجزای اون شهر و چندین قانون و الگوریتم ساده میسازه. سیم سیتی دیگه مثل کلونی مورچه‌ها یه سیستم پایین به بالا نیست، بلکه از بالا به پایین ساخته میشه. یعنی یه نفر برنامه‌شو نوشته و یه انسان دیگه هم داره مدیریتش میکنه. اما هنوز توی جاهای زیادی برآمده هست. اتفاقاتی که توی سیم سیتی میفته گاهی خیلی عجیبه و گاهی هم دقیقاً شبیه شهرهای ماست. قانون برآمدگی به ما اجازه داده شبیه سازی‌های کامپیوتری قدرتمندی انجام بدیم و توی برنامه‌نویسی هوش مصنوعی خیلی کاربرد داره. توی بازی‌های کامپیوتری مثل بازی زندگی و برنامه‌های هوش مصنوعی حتی خود برنامه‌نویس هم نمیدونه که این شکل‌ها و الگوهای پیچیده‌ای که از برنامه بیرون میاد دقیقاً چرا و چطوری شکل میگیره. برنامه‌نویس فقط یه سری قوانین ساده به برنامه‌اش میده و از برنامه‌اش میخواد برای رشد خودش و حل مسائل پیچیده
الگوهای جدیدی خلق کنه. Here's what emergence is about. You take an رابرت ساپولسکی، جراح اعصاب و استاد دانشگاه استنفورد، توی کلاس‌های درسش به موارد جالب دیگه‌ای هم اشاره میکنه. اون میگه مولکول‌ها معمولاً باردار هستن. یا بار مثبت دارن یا بار منفی. و یکی از روش‌هایی که مولکول‌ها با هم رابطه برقرار میکنن به دلیل همین باردار بودنشونه. چند وقت پیش یه سری محقق یه تعداد مولکول ساخته شده از کربن رو گذاشتن توی ظرف آزمایشگاه و به ظرفشون الکتریسیته وصل کردن. اتفاقی که افتاد این بود. از اون مولکولای ساده عالی آمینو اسیدها به وجود اومدن. آمینو اسیدها همونطور که میدونیم یکی از بنیانهای اصلی حیات هستن. پس ممکنه حیات هم با استفاده از چند تا قانون ساده شکل گرفته باشه. این موضوع هنوز توی بیولوژی خیلی بحث برانگیز است. اما بیاین یه نمونه دیگر رو در نظر بگیریم. خودآگاهی ما. هنوز هیچ کس نمیدونه خودآگاهی ما و هوشیاریمون چطوری شکل میگیره. ما فقط میدونیم که این خودآگاهی، هوشمندی و برداشت ما از خودمون توی مغزمون شکل میگیره. اما هیچ کس تا الان نفهمیده چطوری. ما توی مغزمون میلیاردها نورون یا عصب داریم که از چند تا قانون ساده پیروی میکنن. یکی از قانون‌ها اینه که وقتی یه سیگنالی از عصب دیگه گرفتن، اون رو به فلان عصب مخابره میکنن و همین. ساپولسکی معتقد خودآگاهی ما هم به همین شکل ایجاد میشه. میلیاردها عصب که کارایی هر کدومشون خیلی ساده هست، در کنار هم به زندگی مشغولن و جامعه این نورون‌ها منجر به برآمدن چیزی میشه که قبلا وجود نداشت و هیچ کدوم از نورون‌ها هم از اون اطلاعی نداره. هوش، آگاهی، خودخواهی، سمفونی، هنرهای زیبا. بیاین یه مقایسه بین انسان و شامپانزه که نزدیکترین همخانواده ما هست انجام بدیم. ما انسان‌ها حدوداً 1000 تا ژن گیرنده بویایی کمتر از شامپانزه ها داریم. اما اگه ژن‌های انسان و شامپانزه ها رو با هم مقایسه کنیم، می‌بینیم که این 1000 تا ژن بویایی فقط نیمی از تفاوت بین ما و شامپانزه ها رو تشکیل میده. نصف دیگه تفاوت‌های ما و شامپانزه فرقمون توی ریخت شناسی، رشد استخوانی، رشد مو، تولید مثل و این چیزا هست. اینجا یه سوال جالب مطرح میشه. پس کدوم ژن‌ها توی انسان هست که باعث ایجاد شدن مغز ما میشه و تفاوت واقعی بین ما و میمون‌ها رو شکل میده؟ جواب اینه که تفاوت ژن‌های مغز ما و شامپانزه اصلاً زیاد نیست. ژنتیک مغز ما و شامپانزه تقریباً یکی است. قضیه اینه که کیفیت عصب‌های ما و شامپانزه‌ها یکی است، اما مسئله مهم کمیت و تعداد این عصب هاست. اگه یه عالمه عصب داشته باشیم، طبق ویژگی برآمدگی میتونیم بگیم شاید خودآگاهی ما از مجموعه عصب‌های ناآگاه ایجاد میشه و هیچ جایی از مغز ما در مورد هیچ چیزی آگاه نیست، بلکه کلیت مغز ما هست که در مورد ما آگاهی داره. بذاریم بحث رو با یه داستان معروف تموم کنم. توی سال 1996 گری کاسپاروف، قهرمان شطرنج جهان، با ربات دیپ بلو ساخت شرکت IBM مسابقه داد. توی اون مسابقه کاسپاروف 3-2 هوش مصنوعی رو شکست داد. سال بعد دوباره کاسپاروف با دیپ بلو مسابقه داد. این بار اما شکست خورد و بعد از این شکست برای مدت‌ها افسردگی داشت. دست‌اندرکارایی که اون بازی رو دیده بودن میگفتن باورشون نمیشه که یه کامپیوتر بتونه اونجوری بازی کنه. دیپ بلو کاملا روش بازی کاسپاروف رو یاد گرفته بود و با طرح یه استراتژی قوی تونست اونو شکست بده. کاسپاروف روز بعد از شکست گفت چیزی که من دیروز کشف کردم اینه که برای اولین بار کمیت به کیفیت تبدیل شد. اینکه نویسنده نرم افزار دیپ بلو حتی برای یه لحظه هم به خودش جرئت نمیده که بخواد با کاسپاروف مسابقه بده و نرم افزار اون به راحتی کاسپاروفو میذاره توی جیبش و شکستش میده، فقط به خاطر برآمدگی هست. یه پدیده دیگه این جهان که با اینکه چراییش کشف نشده، اما توی بیولوژی، برنامه‌نویسی و هوش مصنوعی، ریاضیات، علوم اجتماعی و شهرسازی و خیلی جاهای دیگه ازش استفاده میشه.